Roat. ما تیار شد. این اگر دیدم میتونین اینجا سیلی خوب معلوم میشه که پوست نارنج هم است و چهارمغز همه چیز که یک کل چای مزه‌دار میخوریم. I don't know about you guys but the best part of root برای من یعنی آخر کارش است. اینجا شو بسیار خوش دارم. anyways خدا کنه خوش نمونه باشه. وقت خوش. سلام دوستان، بیاین که امروز یک روتی مزه‌دار جور کنیم. اولین چیز که میکنیم در اینجا در پاسر یک 4 دانه تخم بندازیم که ده 1 کپ بوره، بعد از 1/3 کپ از روغن، آب گلاب در مقداری که میخواین، 1 دانه لیمو کلش در مکسر بندازین، باز 2 کپ آرد بندازین، ایل به مقداری که کار دارین و دیگه 1-2 چیز دیگه ما اد میکنیم که بسیار مزه‌دار میاد. چهارمغز it's finely coarsely کردیم، میده کردیم چهارمغز و چی پوست نارنج اینجا ماندیم که یک 3 دفعه 4 دفعه در جوش آمده که تلخیش بره. Okay, I'm going to now chop up the چیره نارنج پوستش خوب میده توتا میکنم که چهارمغز که اینجاست کلش اینا باز مکس میکنم که root. I got the orange peel with the walnuts. I'm just gonna mix it all together. خب روت ما جور شد. من یادم رفت که بگویم ما هم بیکینگ پاودر 1 تیبل سپون مکس کردم که آرد چیزا اینال 1 ذره سیادانه مندازم پاپسید این مندازم. اوون پری هیت کردم به 350 برای 1 نیم ساعت. باز داشت میمانم باز چک میکنم که پخته شده یا نه. 3 دقیقه بعد روی اون که سرچ کنم شما اینال تو میکنم میمونم میکنم